وقت دوستای عزیز به درس سوم برنامه کاربردی ورد خوش آمدید دوستان. میریم برنامه رو سر قسیم دوستان برنامه رو باز میکنیم. خب دوستان اینجا اینتراکتیو نو به خود میگیریم. اینجا اگر دوستان به خاطر بستن صفحه فعلی یا داکومنت فعلی ما از کنترل دبلیو همیشه کار میگیریم. به خاطر که صفحه نو چی داکومنت دارم از کنترل ان کار میگیریم. به خاطر بستنش کنترل دبلیو، به خاطر ببینید من اینجا ایرا کنترل دبلیو بسته کردم، کنترل ان چست صفحه نو گرفتن است. خب از قسمت دوستان ما کات و کپی رو خوانده بودیم. حالا دوستان میریم روی فرمت پرینتر. دوستان فرمت پرینتر ببینید کپی که است خود تکست کپی میکنه، اما فرمت پرینتر که است دوستان چرا میکنه دیزاین یک تکست کپی میکنه. مثلا دوستان این خط کانتر میکنه دوستان اینجا ببینید خط کانتر کردم ازش میگم که ما مثلا میگم که افغانستان is my last country نی. دوستان ما از اینجا این کامل انتخاب کردم. از قسمت دوستان میره در بالای خواب برش میگیم یک دیزاین برش میگیم که انتر خط دیزاین بشنی. دوستان این انتر کردم. دوستان انتر کردم پس دوباره دوستان چی میکنم این خط کانتر کردم برش میگیم که میکنم خب I want میگیم که I'm a teacher نی. I'm a teacher and I want to teach my dear students. ببینید دوستان اینی خطیم که از دقیقا فرمت ازیر نداره، فرمت یا رنگ و روغن ازیر نداره. اگر من خواسته باشم که رنگ و روغن ازیر بالایی کپی بکنم، بنابراین من از خیزی انتخاب کردم، بالای فرمت کلیک کردم، میم اینی بخشم تکمیل انتخاب میکنم برای هاش. اگر کم خود بکنم در خط برای چی میشه با امید دیزاین بالا برمیگه پیست میشه. دوستان به خاطر شارتکت ازی ما به خاطر شارتکت یعنی منظور به خاطر شارتکت کپی کنترل سی داریم، به خاطر شارتکت کت کنترل وی داریم، چی کنترل اکس داریم، به خاطر شارتکت پیست کنترل وی داریم و به خاطر شارتکت فرمت پرینتر کنترل شیفت سی و به خاطر پیست دیزاین کنترل شیفت وی داریم. حالا مثال دوستانی ببینید کنترل زید ببینید اگر ما از بریم اینجا کامل رو انتخاب کنم کنترل شیفت اگر کنترل سی اگر بکنم بریم اینجا پایین انتر بکنم و من چی میشه تکست هم تکست کپی میشه و هم فرمت کپی میشه. و اگر ما از بریم کامل رو انتخاب کنم کنترل شیفت سی بگیرم و من چی میشه فرمت کپی نمیشه، چی دوستان تکست کپی نمیشه، فقط فرمت کپی میشه. اگر من اینجا بگم کنترل شیفت وی بکنم برای چی میشه اینجا فرمتش کپی دوستان میشه. موضوع دوستان بعدی که از قسمت ما دوستان اگر شما سوالی هم داشته باشید میشه که در پایین ویدیوهای ما کامنت باندید، انشالله ما برای شما جواب میدم. و عالی درس خود را از قسمت تپه دوستان فونت چی میکنیم بخیر و پیش میبریم. دوستان از این قسمت که هست ببینید فونت معمولا تمام طرح و ترفندایی که بالای خط ما ایجاد میکنیم مربوط میشه. مثلا بخش اولش که هست از قسمت زی ما اگر مثلا من اینجا برش بگم که خب بگم که یک خط مثلا دوستان این لوش تب کنم یک سه خط باشه این دیتر و زیر پس باکش میکنم خیلی زیاد شد. خب یک خط میگم باشه انتر میکنم نه کنترل ای کنترل شیفت کنترل ای انتخاب کلی کنترل شیفت کاما خط کمی کمتر میکنم. دوستای عزیز من بازم به شما تاکید میکنم که شما شارتکت کوشش کنید دوستا برنامه کامپیوتری رو با شارتکت یاد بگیرید. این توصیه برادرانی مثلا که اگر شما در ورد در دفاتر کار میکنید پس شارتکت هیچ وقت از یاد نبرید. خب در قسمت دوستا اگر ما خواسته باشم نوعیت فونت یا خط زیر تغییر میشه که من از دیسپلی میره بدون خطا رو اینجا انتخاب کنید. خطا یا فونت ها خیلی زیاد است، شما میشه که هر فونت را که خواسته باشید اینجا رو انتخاب کنید. میشه که شما فارسی به خاطر تغییر زبان شما آلت شفت میگیرید. اگر مثلا بریم سمت راست برم خط خودم ببینید و میگیم که سلام بر شما دوستان عزیز. اگر ایراد
تکمیل دیده انتخاب بکنم، بیایم بالای فون اگر خواسته باشیم مثلا تغییر بدیم. مثلا میبینه بالای یک خط خوب تر مثلا هر نوع خطی که خواسته باشم برای من اینجا خط ها ثبت است. شما میشه که از این خط ها اینجا استفاده بکنید. مثلا میگیم که خب مثلا میگیم که این خط مثلا باشه، میگیم که یک خط دیگر من داشتم باشم. خب خطی به نام دیما شکسته است، دیما دیبا. خب دیما شکسته انتر میکنم و خط به من یه زیر رقم میشه که من انتر بکنم. درست است. خب دوستان این بود به خاطر دیزاین اینج، به خاطر نوعیت خط اپروچ میکرد چینج میکرد. و اگر من دوستان بیایم اینجا خب زبان چینج بکنم و انگلیسی و بیایم سمت چپ باره میرم، اگر بگم که خب خط کنترل شیفت کاما خورد، کنترل شیفت نقطه خط کلام میکنم. من میگم که my name is سجاد دوستان. ببینید اگر من این خواسته باشم از اینجا اگر خواسته باشم این کامل انتخاب بکنم، خط بزرگ بکنم مثلا خط بزرگ میشه، کوچک میشه که از اینا شما کار بگیرید. و اگر نخواست میشه که از اینجا خط بزرگ بکنید، خط پس خورد بکنید. شارکت اینا کنترل شیفت نقطه بزرگ کردن، کنترل شیفت کاما کوچک کردن خط میباشه. دوستان اینی که از چینج کس چی کار میکنه؟ مثلا شما اگر یک جمله داشته باشید دوستان کنترل شیفت نقطه خط خورد دوستان alt h f اینی که به خاطر آوردن اما دیزاین خط استفاده میشه. اگر من بریم تایملاین انتخاب بکنم یک متن مثلا به این بتونم یک خط متن. دوستان ببینید اینی که است شکل اینی یک جمله است که با تمام استانداردهای قوانین جمله شده مراد شده. مثلا حرف اولش وی کلان آمده. اگر شما میگید دوستان چی سنتنس کیس باشه که اینطوری اینی خودش چی است سنتنس کیس، یعنی که با تمام قواعد جملوی این مثلا امو مطابقت داره. اگر لاور کیس یعنی حرف اول که ما در جمله قانون داریم که هرگاه اگر جمله را آغاز میکنید حرف کلمه اول جمله با چی باشه بزرگ باشه، اما این را بگم لاور کیس میشه همیشه بزرگ میشه. و اگر مثلا بگیم که اپر کیس همیشه بزرگ میشه. و اگر مثلا بگیم که کاپیتال ایچ ورد هر کلمه بزرگ باشه. و اگر بگیم که تاگل کیس چی میشه حرفای اول کلمات کوچک مطابقش میشه همیشه بزرگ. ما میگیم نیست سنتنس کیس باشه. دوستان دیگه است فرم کلیر آل فرمتینگ است. شما مثلا ما میگیم که یک کنترل شیفت نقطه میکنیم یک فرمت، ما میگیم که افغانستان رو انتخاب کرده برش میگیم که میره برش یک دیزاین میتونم مثلا رنگش هم سرخ میگیم دوستان دیگه. اینیش هم میگیم باید این تگ مثلا چیز باشه، یا میگیم نمیگیم یک طرح میگیم از این طرف میگیرم خب میگیم این تگ دیزاین باشه دوستان. اینجا کم کانتر میگیرم کانتر شما دوستان. اینی رو ببینید این کلش فرمت هاست که برش داریم، رنگش سرخ شد و کلان شد و فلان فلان. اگر ما خواسته باشیم میگیره پاک بکنیم اینجا ما کلیک میکنیم برای پس پاک میشه همون سرخ میشه. و اگر کنترل زید پس میگه برای ما اگر بگم شارتکت alt h f ای دوستان اینطور باشه h ای دوستان ببینید نه ما میگیم که alt h ای دوستان چه میشه فرمتش پاک میشه. اگر بگم کنترل زید از این هم میشه که من استفاده بکنم اینجا میگم برای پاک میشه. دوستان موضوع بعدی که است اگر من پس کنترل زید دوستان بکنم بیره این رقم خورد بکنم و اگر مثلا بیایم یک دیزاین دیگه برش بگیرم میگیم که این قسمت یک طرح باشه دوستان اینی باشه نی اگر سو این کمتر بکنم. دوستان بولد که است آلی بولد است نه اگر از بولد بکشیم برای چی میشه برای نازک میشه. بولد اینی دبل کردن. دوستان ایتالیک کسی می نکمی خوابیده یا آبلک برش میگیرن. دوستان اندرلاین یعنی که زیر خطی برش میگیرن. دوستان برای خط ما چی میگن زیر خطی میگیرن. میشه که دوستان شما این زیر خطی را انتخاب بکنید که چه قسمی زیر خطی باشه، خط باشه، نقطه باشه یا هر قسم دیگه مثلا خواسته باشید. اگر خواسته باشید که رنگش مثلا ما میگیم رنگ زرد باشه میشه که من این پس از اینا بکشم اینجا کلیک کنم برای پس میشه پاک میشه. دوستان استروکتورو چی کار میکنم؟ مثلا من خط خورتر میکنم من مثلا یک مقاله یک خط هست حالا اینی قد جایشه مثلا زیر انتخاب میگم اینی نباید خوانده شود اینی اشتباه شده یا مثلا هر دلیل دیگه من میرم خط روش میکشم. سوالی هر کسی که بخونه میگه will you provide a powerful way to help you
ببینید که این خط کشیده اینه که بهمونه که اشتباه هست، رو باید نخونید. باز میگه video you can press the code for the video you want to add. خب دوستان از بخش بعدی که از من کنترل پاکش میکنم دوستان به نام چیه؟ سبسکرایب است. سبسکرایب اینه که ضریب یعنی به ضریب آوردن. حال شما دوستان میشه که من اگر من بگم معادله فرمول آب نه H2O است دیگه، نه دوستان H2O دوستان اینی دو باید ضریبی مثلا H قرار بگیره، دو مولکول هیدروژن یک مولکول اکسیژن مثلا که کلیک کنم برای چی میشه ای آله ضریبی هیدروژن قرار بگیره. دوستان بعدیش که هست دوستان شارتکتش که در کار میگیره شما کنترل مثبت است. ببینید کنترل مثبت کنترل چی؟ کنترل مثبت در اینجا کار میشه. موضوعی دوستان بعدی که هست سوپر اسکریپت یا بتان آوردن. اگر بگم که مثلا 5/2 میشه مساوی به چی 25 میشه نه؟ همونطور دوستان 5/25 میشه نه؟ بله 5/2 مساوی 25. آره من میگم دوستان اینی 52 خانم میشه. اینو میگم باید چه باید این 5/2 شود. پس این رو تو انتخاب میکنیم. دوستان میشه که از این کار بگیرید و توان میره. میشه که هم کنترل شیفت مثبت دوستان. برای ضریب آوردن کنترل مثبت خالی، برای با توان بردن کنترل شیفت چه مثبته. خب دوستان بخش دیگه دوستان بخش بعدی که هست به نام دوستان فونت است، استایل های فونت است. اگر مثلا ما سایت بیم در قبلی که بود نه یه بار شما یک دیزاین برساده میده. اگر من میره پس پاک بکنم بیایم اینجا برش ببینید اینجا دیزاین های مختلف هسته. اگر مثلا من میره کم تر بکنم اینجا خب و اگر مثلا برش بیایم اینجا برش شکلن طرح بدم اینه میگم قسم خط باشه. دوستا اینی قسمت که است اوتلاین خطوط بیرونی. من میگم خطوط بیرون مثلا سرخ باشه اصلا. ببینید یا میگم نه زرد، میگم مثلا آبی باشه. دوستا چرا تو ببینید اینیا رو ما چی میگیم؟ اینیا رو ما چی میگیم؟ دوستا اینیا رو ما خطوط بیرونی میگیم. این قسمت داره ببینید که من از خط شکل چینج کردم همین خطا تغییر خورده. یعنی به این معنی که این خطا چه خطایی؟ اگر من خطای آبی یا نیل تغییر بدم میشه که به اینجا میگم که در اوتلاین برش میگم که نه این باید آبی باشه تغییر بدم. در بخش بعدی دوستا که از شادو هسته دوستا اینجا اگر شما این رنگا رو پشت نامت میشه که به برای اگر میخواستید پاک بکنید نو اوتلاین و اگر میخواستید که رنگ ها را مور اوتلاین کلرز از این انتخاب بکنید. کاستوم هسته و یا استاندارد هر نوع رنگ را که پشت نامت اینجا انتخاب بکنید و اوکی بکنید. چی میشه ست میشه. موضوع بعدی شادو هست. شادو که سایه است. یک سایه میاد بالای خط پایین. این مثلا سایه ها بیرونی باشه، داخلی باشه، هر قسمی که میره یا پرسپکتیو باشه، اینکه دورنمایی باشه. همیشه که اینجا انتخاب کنید. خب چون من اگر کلش انتخاب کنم از قسمت از این بیایم برش میگم که مثلا شادو رو کدوم سر هستی. رفلکشن هست. رفلکشن دوستا چیکار میکنن؟ رفلکشن دوستا این یک هاست میدن مثلا مثل ببینید نه من یک پس اگر دوستا یکی در سکن سوال بکنم ببینید دوستا این خط مثلا نیست. مثلا بیم از قسمتی را که دیزاین دیگه برش بکنید. اگر برش بکنم که رفلکشن از قسمت برش بکنم رفلکشن اینت باشه دوستا ببینید به من پایین برای من یه رفلکشن مثلا میتن یک از عکسی برای من یک این کاست میتن. از قسمت بعدی مثلا بیاین به این قسمت برش بگم که گلو دوستان گلو چهار اطراف برای من گلو میده برای من چه خط گلو میده. و اگر مثلا بیایم از قسمت گلو از نمبر استایل دوستان این یک دیزاین هست و قدرت مهم نیست کاربردی هم ندارن فقط به خاطر دیزاین دادن به اعداد هستن. و دیگه دوستا لیگچر و استایلستیک دوستا کاربرد خاصی نداره پس ما دیگه نمیخوایم دوستا. درست است تمرکز ما بالای جاهایی که زیاد کاربردی و مهم هست میباشه. دوستا اینجا کنترل سایت زیر کنترل شیفت کامل میکنیم اگر میرم خود ترجمه سایت رو برش یک مثلا خواب برش میگم که گر آلفابتی یک متن اینجا نوشته میکنم. از قسمت دوستا اینجا یکی از برنامه هایلایت است نی. اگر یک منطقه را ما انتخاب کنیم برش بگم که این یک خط یک هایلایتش باشه میشه که از این کار کنیم. یا دوستا
اگه خواسته باشیم خود تکست ما رو رنگ بدیم، نه از اینجا هر رنگی رو که انتخاب کنیم میشه اینجا انتخاب کنیم، یعنی که رنگ سبز باشه برای انتخاب بشه. میگیم مثلا این قسمت با چی باشه، رنگ مثلا سرخ میگه باشه، یا دیگه اینی میگیم از طرف چیش از اینجا اگه خواست باشیم پاک بکنیم میشه که بکنیم نو کلر و میشه که رو تکمیل از اینجا انتخاب بکنیم تا آخر برشون بدیم که رنگ خاص سرخ نمیگیم، رنگ مثلا سیاه باشه رنگ باشه میشه که انتخاب بکنیم. دوستای عزیز دیگه در قسمت فوند اگر شما خواست باشه خطای بیشتر کار بگیرید یا که از گردی انتها کار بگیرید، یعنی از رنگ های متفاوت یا از رنگ هایی که از خود شعاعات مختلف دارن مثلا میشه که از شما استفاده کنید. دوستان دیگه در ریبنی فوند جایی مشخص یا مهمی نیست. انشاءالله بخیر درس بعدی ما از قسمت پاراگراف شد. تا درس بعد شما رو با خدای یکتا بسپارم.